بازم یک قول بیشاخ و دم چینی دیگه، ولی این بار از برند وان پلاس با جدیدترین نسل اسنپ دراگون. سلام به الفاتحی عزیز، من امیرم. بچه‌ها منم مجیدم. خیلی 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 خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون و کانال خودتون. انرژی بالا. امروز یه گوشی آوردیم که غوله، اصلا قیمتشو بفهمید واقعا کرکوپرتون میریزه. با این قیمت مشخصات خیلی فوق العاده ای داره. خط گردن و اینا کامل گرفته شد و اینکه خیلی خیلی دوستتون داریم، مثل همیشه عاشقتونیم. ممنون بابت تک تک حمایتاتون. بدون معطلی بریم سراغ وان پلاس 13. وان پلاس یک برندیه که با طراحی‌های خاص، امکانات فوق‌العاده، یه مقداری جسته گریخته از بقیه برندها اسکی رفتن، خودشو واقعا جا کرده. و اگه شما بخوای یه گوشی بخری که اندروید باشه و حالا دستت باشه و هیچ مشکلی نداشته باشه، قطعا میخوای بری سراغ وان پلاس. ولی خب یه مقداری لوازم جانبیش کم هست، ولی باز نسبت به بقیه برندها بازم هست، میتونید بخرید و استفاده بکنید. امروز وان پلاس 13 اومده که من داشتم مشخصاتشو میدیدم. از نظر طراحی، از نظر سی پی یو و صفحه نمایش و حتی باتری و شارژر، واقعا یه قول بیشاخ و دمه. و سومین گوشی که از نسل آخر اسنپ دراگون استفاده کرده. این گوشی یه طراحی که داره با صفحه نمایش 6.82 اینچی و 90 ممیز 92 که نمیشه گفت. 90 ممیز 0.7% از صفحه نمایش LCD تشکیل داده شده و یه حاشیه خیلی خیلی کم ما توی این گوشی شاهدیم. با وزن 210 گرمی، یه طراحی خیلی جذاب و گرد، البته تکراری. ما حالا برندهای دیگه و خود وان پلاس هم یه جورایی پشت گوشیه که 3 تا لنز داره و یه دونه قاب برای LED و چرا. این طرفش که چیز خاصی نداره به غیر از یه دونه دکمه که برای سایلنت معمولا استفاده میشه، که خیلی وقت وان پلاس داره از این دکمه استفاده میکنه و یه حالت هاشوری باحالی داره که قشنگ حسش میکنی و دلت میخواد همینجوری سایلنت گوشیو سایلنتش بکنی. اون طرفش دکمه پاور و دکمه ولومه، ولی خب بالا ما شاهد اسکرای عجیب و غریب با میکروفون و اسپیکر هستیم و پایین هم شاهد درگاه سیم کارت، درگاه شارژ و اسپیکرها و میکروفونا هستیم. و از نظر طراحی بخوام بگم تو دل بروه، ولی حس یه گوشی خفنو به شما اونجوری نمیده. البته این حس منه، حالا نمیدونم شما دوست دارید یا نه، که توی 3 رنگ معرف شده، 3 تا رنگی که جذابه، سفید و مشکی و رنگ آبی. وان پلاس کلا همیشه خاص بوده. درست. چه طراحی‌های ایرپاد گردنی، همه چی واقعا خاص بوده و نمیدونم حالا تاریخچه‌شو میدونین یا نه. اگه میدونین بگین میدونیم توی کامنت ها. داستان خیلی جذابی داره و عرضم به حضورتون که پشت این گوشی یه جنس سیلیکون پلیمر خیلی خاص و باحالی داره که حالت چرم گیاهی داره و طراحی این گوشی رو خیلی خاص کرده. بریم سراغ صفحه نمایش این گوشی. مثل همیشه صفحه نمایشی که کارو واقعا واسمون در میاره. چرا؟ چون از نوع LTP و AMOLED، HDR10 پلاس ساپورت، دالبی ویژن ساپورت و 120 هرتزی رفرش ریتش و نکته جذاب توی روشنایی این گوشیه که یه روشنایی 4500 نیتی داره و کاملا کارو در میاره و 1 میلیون رنگ هم ساپورت میکنه با یه PPI فوق العاده جذاب که 510 PPI و اصلا هر نیازی که شما داری این صفحه نمایش واقعا کار واسهتون در میاره. که از نسل جدیدی محافظت شده این صفحه نمایش. کریستال شیلد یه حالت شیشه و پلاستیک و اینجور چیزا رو با هم تلفیق کرده. نمیشه گفت شبیه آیفون ها انجام داده، ولی خب آره دیگه یه جورایی میشه گفت شبیهش جنسه، ولی خب به نظر از مقاومت خیلی بالایی برخورداره و واقعا هم میخواد یه همچین گوشی. ولی خب ما وقتی به قیمتش فکر میکنیم میگیم یا ابوالفضل، این همه امکانات قوی با این قیمت تازه بدنه آلومینیوم هم به کار رفته شده توی این گوشی که خب میتونه جای بحث و حرف داشته باشه، که همونطور که میدونید هم آیفون هم سامسونگ که پرچمداری کلا برند گوشیان از بدنه تیتانیوم توی گوشی‌های پرچمدارشون استفاده کردن. بریم سراغ بخشی که خیلی خیلی
جذاب، خیلی خیلی قویه و اومده یه جورایی با همرده خودش توی رقابت. بخشی که مال سی پی یو و کلا مشخصات سخت افزاریه. ما اینجا یه سی پی یو 8 الایت داریم و همونطور که میدونید 3 نانومتری سومین گوشی که توش این اسنپ دراگون به کار رفته شده. ولی خب با چه رمی؟ با بیس 12256 شما میتونید این گوشی رو داشته باشید تا 1 ترابایت رم 24. اصلا خیلی عجیب و غریبه. میخوام براتون بگم خیلی عجیب و غریب استفاده کرده، یعنی ترتیب خاصی نداره. حالا به بخش دوربینم که میرسیم باز اونجا هم یه نامنظمی باحالی داشته و یهویی مثلا پریده مثلا فرمشو عوض کرده. ما اینجا پایه 12256 داریم، 12512 داریم، 512 16 داریم و 1 ترابایتی 24 رم داریم که عجیب و غریبه. ولی خب این گوشی با قیمت پایه فوق العاده پایین 580 یورو خیلی عجیب و غریبه که همچین گوشی با همچین امکاناتی این قیمتو داره. بریم سراغ دوربین. امیر، جایی که خیلی حرف برای گفتن داره وان پلاس، ولی نمیدونم چرا کسی سراغش نمیره یا رسانه خوبی نداره. حتی روی کاغذم که بخوای نگاه بکنی همیشه وان پلاس خوب بوده. من خودم به شخص افرادی که دیدم وان پلاس استفاده کردن افرادی بودن که از گوشی خسته میشدن یا خدایی نکرده گوشی دیگه داغون میشد گوشیو میذاشتن کنار. خیلی عجیب و غریب بود که یه جورایی مثل آیفوناست اینقدر گوشی خوبه و بدون مشکل و بدون هنگی و باگی. من اصلا هیچ مشکلی تا حالا درش ندیدم، در صورتی که توی شیائومی ما مشکل داریم، توی سامسونگ ما مشکل داریم، حالا برندهای دیگه هم همینطور، ولی این گوشی من اصلا بدون مشکل دیدم. بریم سراغ دوربینش. اگه بچه‌ها هم تجربه استفاده‌ای دارن واسمون تو کامنت ها بذارن اگه اینجوری که هست و ما دیدیم و حالا شما اگه تجربه‌ای دارید بذارید میتونیم لقب اپل دومو بهش بدیم. واقعا میشه، چون اپل هم واقعا تا زمانی که خسته نشی میتونی ازش استفاده بکنی. سراغ دوربین ها که بخوایم بریم، اینجا ما 3 تا لنز داریم پشت گوشی که توی قاب دایره‌ای قرار گرفتن. 3 تا لنز 50 که به ترتیب لنز مین، لنز تله و اولترا واید این گوشیه که به ترتیب دریچه فوکوس 1.6 توی لنز مین و توی لنز تله 2.6 رو داریم و اولترا وایدی که دریچه فوکوس 2 داره که عکسای خیلی خوبی رو میتونیم باهاش ضبط بکنیم، مخصوصا با این پردازشگری که گذاشته واسهشون. به بخش فیلم برداریش که برسیم واقعا عجیب و غریبه. 8K 30 فرمو که واسمون میگیره، 4K 30 و 60 هم که واسمون میگیره، اما به 1080 که میرسیم این امایی که میگم نگران نباشید، از 30 واسمون میگیره تا 480 فرم که اسلو موشنای خیلی جذابی رو هم میتونیم توی فیلم برداری شاهد باشیم و باهاش فیلم برداری بکنیم. لحظات خیلی خوشگل اینا که توت فرنگی میندازی تو شیر اینجوری میشه، خیلی خوشگل میتونی فیلم برداری بکنی. کجا آوردی توت فرنگی و شیرا؟ ولی خیلی جالبه. حالا به این بخش که رسیدیم گفتم میگم یه نامنظمی خاصی داره. ما اونجا توی شیائومی که معرفی کردیم چند روز پیش ما 8K 24 و 30 فرم داشتیم، ولی خب اینجا ما اصلا فقط یه دونه 30 فرم داریم و خیلی جالبه که توی سلفیش ما توی فیلم برداری بازم جالبه. درسته لنز سلفی 32 مگاپیکسلی f2.4 ولی خب ما اینجا 4K 30 و 60 داریم، از اون طرف 1080 30 و 60 داریم که بیشتر از این نداریم. میتونست بهتر باشه، بیشتر براش بذاره، حداقل با این لنز سلفی، با این سی پی یو قوی، با این رم که از نوع UFS 4 که دیگه پرسرعت ترین و قوی ترین رندر برای حافظه هاست. ولی خب عجیب و غریبه، نمیدونم حالا سر چی، شاید به خاطر قیمتشه، نمیدونم میخواد چی کار بکنه، ولی این گوشی واقعا ارزش خرید بالایی داره. این گوشی از همه لحاظ آخرین ورژن وای فای 7، ورژن بلوتوث 5.4، ورژن تایپ سی 3.2 و توی سخت افزارش هم که بخوایم ببینیم اندروید 15 و اکسیژن او اس که مال خود وان پلاس رابط کاربری و اون هم 15. یعنی ته چیزیه که تا الان اومده و روش استفاده کردم واقعا و کارو خیلی خوشگل واسمون در میاره. به بخش باتری که میرسیم، باتری خیلی جذابی داریم اینجا که یه ظرفیت میلی آمپر 6000 داره که خیلی خوبه. بالاخره ما از این 5100 5200 کنده شدیم و رفتیم روی 6000 توی گوشی های پرچمدار و که یه آداپتور 100 واتی هم همراهشه. بله. که گوشی رو داخل نیم ساعت چقدر شارژ میکنه؟
میکنه 100% دیگه نیم ساعت هلوش 30 دقیقاً 36 دقیقه 100% و توی خیلی خوب. یه رو چقدر رو شارژ میکرد 50 تاش. 50 تاشو شارژ میکرد که خیلی عجیب خوبه غریبه. که این گوشی 50 وات وایرلس شارژ ساپورت میکنه خیلی 10 وات هم ریورس، یعنی میتونه ایرپادتون و ساعت. ساعتتون رو شارژ بکنه و 5 وات هم باز واسه حالا ترجیحاً ایرپاد از طریق سیم میتونید شارژ بکنید که خیلی به نظرم اوکیه. عجیب و غریب. زمانی از که اون ور- گیر بکنی کارو واسه در آره حتما. از اون ور 5 واته که با سیمه خیلی عجیب و غریبه که ما اونجا 10 وات وایرلس داریم که میتونه ریورس بکنه. خیلی عجیب و غریبه این گوشی، ولی در کل اگر بخواید امتیازی بدیم به این گوشی از 10 به نظر من راحت میتونه 9.5 بگیره با این امکانات خفن، با این دوربین خوب، با این صفحه نمایش، با این سی پی یو بی‌نظیر و حتی طراحی خیلی جالب و شیکش. ولی خب طراحی مقداری به نظرم هنوز جا داشت که آقا گوشی بشه یه گوشی پرچم‌دار درجه‌ای. خطای اضافه داره تو پشت بند. آره ولی خب در کل واقعا گوشی خیلی خیلی خوبیه. از نظر طراحی هم بخوام بگم توی دست خیلی خوش دسته، چون صفحه نمایش و بدنه خیلی نرمالی داره، الکی پهن نیست آره یا الکی پشتش هم یه دراز حالت باشه. منحنی ریز داره که خیلی خوش دست سرش میکنه. و از نظر آلفاتک واقعا ارزش خرید بالایی داره و گوشی. نمره تاییدیه رو میگیره. بله. با این دید که شما لوازم جانبی و قطعات خیلی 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 کمی دارید. یکی از بچه‌ها هم کامنت گذاشته بود زیر یکی از ویدیوها، گفته بود که آقا چرا وان پلاس معرفی نمی‌کنید، چرا ویوو معرفی نمی‌کنید. این ویدیو رو اول به خاطر شما گرفتیم، شمایی که کامنت گذاشته بودید، و دوم به خاطر اینکه واقعا گوشی کاملی بود. یه نکته اینجا میمونه امیر، شاید تو هم نشنیده باشی، ما 2 تا سیستم عامل داریم روی این گوشی. یه دونه اکسیژن او اس برای ورژن گلوبال و یه دونه کالر او اس برای ورژن چین. حواستون باشه اگر میخواین خریداری بکنی حتما ورژن گلوبالش رو خریداری بکنید. احتمال زیاد یه سری مشکلات داشته باشین برای ورژن چینش، چون معمولا ما توی گوشی‌های شیائومی یا یه سری گوشی‌های دیگه دیده بودیم، مخصوصا گوگل پلی و اینجور چیزا اذیت میکنه و همچنین توی لوکیشن و جی پی اس یابی خیلی اذیتتون میکنه. من خودم داشتم یه دونه گوشی ورژن چین شیائومی داشتم و اصلا داغون بود سر لوکیشن، همش اذیت میشدم. کلا به سمت گلوبال دیگه. آره خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم، با انرژی زیاد می‌خوایم ازتون خداحافظی کنیم. حتما چنل رو ساب داشته باشین، بعدش لایکش کنین. دمتون گرم. کامنت برامون بذارید آقا از نظر طراحی این گوشی چه نمره شما میدید؟ نمره از 1 تا 10 به همون که نه به وان پلاس بدید برامون کامنت کنید. آره دمتون گرم. اگه اینجوری شد، حالا که اینجوری، یه قلب زرد، یه قلب مشکی. عاشقتونیم. تا دیداری دیگر فردا همین موقع بدرود فراوان. چیزی جا نموند؟ نه هیچ. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. بچه‌ها مراقب خودتون خیلی خیلی باشید، چون گلا رو میبرن میچینن. ایوه خداحافظ. دنیا رو با همه خوب و بده